می آمدن ملاقات خامنه ای با رفسنجانی روبوسی میکردن، 10 میلیون 20 میلیون دلار پول میگرفتن. این که سابق بود، گلبدین حکمتیار امثال اونها و طالبان و برهان الدین ربانی غیر اونها، این قضیه معروف و مشهوره. اما قضیه داعش، منم از اول این گمانم این بود که اینا ایران درست کرده و هیچ امکان نداشت که اینها بیان این چنین در ایران عراق نفوذ بکنن، در سوریه این چنین نفوذ پیدا بکنن و این چند تا جوانی باشه که مثلا از تونس و از عربستان بلند شده و نظام‌های استخباراتی منطقه با اونها همکاری نداره. لذا بینندگان عزیز من، شما که میگویید که بله من سبب قتل شیعیان شده ام، این یک تهمتی بیش نیست. سبب قتل شیعه با بدترین دشمنان شیعه، کسانی که دست دوستی دراز کردن، نظام ایران بوده، به بدترین دشمنان شیعه اسلحه داده، پول داده. خامنه ای هست، رفسنجانی هست، استخبارات و اطلاعاتی.